खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां हो। हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। الو مومنه چی شده؟ داری گریه میکنی؟ مومنه حرف بزن. حال سمی خوبه؟ مومنه صدای منو میشنوی؟ حداقل بهم بگو چرا داری گریه میکنی؟ حالا عمو ابرار خوبه؟ مومنه
کی اومدی؟ وقتی صدام زدی. ولی من کسی رو صدا نزدم. چی شده؟ بشین. من کسی نیستم. حتی اینم میدونم که تو جلوی کسی گریه نمی کنی. چی شده؟ موضوع چیه؟ ناراحتی الانت مثل همون روزیه که بدن بیروح خاله شکفته رو دیده بودی. به من بگو چی شده؟ حس میکنم انگار همون روز دوباره برام تکرار شده. امروز یه بار دیگه مامان من تو این خونه مرد. دلم خیلی براش تنگ شده. خیلی. من نمیفهمم چطور میشه انقدر دلتنگ کسی بود. من درکت میکنم. درد جدایی از مادر، این درد کم نمیشه. برعکس هر چقدر ازش میگذره دردش هم زیادتر میشه. تا میتونی گریه کن، دلت سبک میشه. تو نمیدونی وقتی مادر از دنیا میره یعنی برکت اون دعاها هم از بین میره که از سردی و گرمی و غم ما رو نجات میداد، ازمون محافظت میکرد. خدا رو شکر که اومدی. من خیلی وقته که منتظرتم. یه چیزی بگو، چرا انقدر بی‌محلی میکنی؟ چیه؟ از وقتی اومدم دارم میبینم تو خیلی سرت شلوغه، خیلی هم بی‌حوصله شدی. فقط از خونه میری دفتر و از دفترم برمیگردی به خونه. سرگرمی دیگه ای نداری. حرفمو گوش کن، یه خورده استراحت کن. الان وقت لذت بردن از زندگیته. من از کارم خیلی لذت میبرم، اصلا خسته نمیشم. حرفام تموم نشده. یه لحظه صبر کن. من برنامه سینما رفتن ریختم و هیچ بهونه‌ای رو قبول نمی‌کنم. من اینجا هیچ دوست دیگه ای ندارم. همه تعطیلاتم اینجوری الکی میگذره روحم. قسم میخورم اگه میدونستم تو اینجا اینقدر سرت شلوغه هیچ وقت نمیومدم. لطفاً فزه، من نمیخوام برم سینما. امروز خیلی خسته شدم و کارم هم خیلی زیاد بود. برای همین نمیتونم بیام. تو یه کاری کن، میتونی با مامان یا اوروج بری. میدونی که اوروج سینما رفتن رو دوست داره. خوش بگذره. گوش کن چی میگم. روحم داری شوخی میکنی؟ باشه، خودم تنهایی میرم. اما مامان، من اصلا با فزه بدرفتاری نکردم. فقط نمیخواستم برم سینما. خب گفتم نمیام، همین. کجای رفتارم معنای بدی میده؟ تو الان دروغگو هم شدی؟ اینو نمیدونستم. خب من با مهربونی پرسیدم، تو هم مخالفت کردی. این یعنی بدرفتاری همه. فزه کاملا درست میگه. تو باید همراهش میرفتی، حتی به خاطر فزه برنامه‌اتو تغییر بده. اون دوست داره با تو گشت و گذار بره. بعد مدت‌ها اومده پیشمون. بهتره شما دوتا برای بیرون رفتن و شناخت همدیگه یه خورده وقت بذارین، مگه نه؟ ولی مامان، بیشتر از این چه دلیلی داره همدیگه رو بشناسیم؟ مگه من قراره تمام عمرمو باش بگذرونم؟ آفرین.
تو که همین الان حرف دلتو زدی. اگه با هم دیگه وقت بگذرونین و همو بیشتر بشناسین ممکنه که تصمیم به یه عمر زندگی کردنم بگیرین. امه تصمیم یه عمر زندگی کردن رو باید با عقل گرفت، نه با دل. درست میگم؟ آفرین بهت، تو که بیشتر از تصوراتم عاقل از آب در اومدی. به همین خاطر امشب شام میریم بیرون، اونم مهمون من. میریم به یه رستوران خوب یا اصلا میریم اونجایی که فزه جونم دلش بخواد. من به عروج و جبارم زنگ میزنم. حتما. من بهت اجازه میدم که تو رستوران رو انتخاب کنی. راستش مامان من یه خورده کار دارم، باید هیچ بهونه‌ای پذیرفته نیست. همین که من میگم. این تنها کاریه که میتونیم برای فزه بکنیم. میوه میخوری؟ ممنون. شما بفرمایید. من چای میخورم. شما بین بچه ها همش لجبازی میکنین. چه ضرورتی بود بیایم اینجا؟ چه ضرورتی بود که اینجا نیاییم؟ شما تمام حسرت‌های زندگیتون رو با همسر اولتون تکمیل کردین، ولی من ازدواج اولمه. فقط همین حسرت‌های کوچیکو دارم که با شوهر عزیزم برم رستوران شام بخورم. بریم دیگه. بریم. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. خیلی دیر شده. بابا هنوز خونه نیومده. هیچ وقت اینقدر دیر نمی کرد. دیگه عادت‌هاشم از بین رفته. به خاطر اینه که تو مسئولیت پسرش رو قبول کردی. اصلا به ما فکر نمی کرد. حالا هم از بابت صمیم خیالش راحت شده. دارم بهت میگم آبجی، اینا همش به خاطر توه. به خاطر همین صمیم نمیتونی ازدواج کنی. ازدواج چی؟ ازدواج چی؟ چرا همه راجع به ازدواج حرف میزنین؟ چرا اینجا همش مسئله ازدواجه؟ هر کی میرسه میگه ازدواج ازدواج ازدواج، که حتی بابا هم با فهیم خانم ازدواج کرده. چیه؟ چرا اینجوری نگاه میکنی؟ آره درسته، بابا با اون پرستاره ازدواج کرده. اومدن توی رستوران مشهور با شوهرم شام بخورم. فهیمه، به نظرم بهتره از اینجا بریم. چرا؟ چی شده؟ چرا از اینجا بریم؟ حتما فکر میکنی پولش زیاد میشه. نگران نباشید، اگه زیاد شد من خودم میدم. بالاخره من و شما که از این حرفا نداریم. نه عزیز من، الان کی راجع به پول حرف زد؟ سفارش بدین. گارسون،
همون زنی که تو حتی دلت نمیخواد اسمشو به زبون بیاری. چقدر این پیوندا بی‌معنی هن. بی‌معنا، بیهوده. توی این دنیا بی‌وفاترین آدم شوهرته. تمام عهدشو، وفاداری به همسرشو، عشق و محبتشو، تمام خاطراتشو همشو یه جا با همسرش دفن میکنه و خیلی راحت یه زن دیگر رو جایگزین اون میکنه. هیچی جلو دارشون نیست. هیچی. آبجی، من باور نمی کنم آبجی. عقدنامه بابا اونجا روی میزه. برو خودت ببین. دیدین غذاش خوشمزه است؟ خوب شد که حرفتو قبول کردم. واقعا غذا اینجا خوشمزه است. به این چی میگن؟ بهش میگن شیشلیک. شیشلیک. راستش من غذای بیرونو نمیخورم، واسه همین نمیدونم. من یه سرویس برم زود بیام. باشه دیر شدش. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خانم دستتون چی شده؟ خب راستش فکر کنم وقتی قفل در رو باز کردم زخمی شده. فقط اسم و رسم دارن ولی امکاناتشون اصلا خوب نیست. آره بالا. من ازشون شکایت میکنم. من به دستتون چسب زخم میزنم. نه من خودم میرم یه کلینیک دکتر درست زخممو ببنده. نه بابا چیزی نیست. شما نمیدونین من خودم یه پرستارم. تو کیفم همیشه کمک‌های اولیه هست. تازه دکترم همین کارو میکنه. در ضمن شوهرم همیشه میگه تو برای خودت یه پا کلینیک سیاری، همه چی همراه داری. از کجا بدونیم کی و چه موقع به چه چیزی نیاز داریم؟ آماده است. خب ای بابا، این که خیلی زخمش عمیقه. اگه الان چسب زخم نمیزدم اون وقت تمام لباساتون خونی میشد. ممنونم. خواهش میکنم. اگه دکترم میرفتین دقیقاً همین کارو میکرد. خوب شد همینجا درمان شد. چرا اینقدر دیر کردی؟ غذات کاملا سرد شد. غذامو که خورده بودم. میدونین توی سرویس بهداشتی یه خانمو دیدم که دستشو بریده بود. خیلی هم زیاد ازش خون رفته بود. منم نگران شدم. زود چسب زخمو در آوردم و به دستش زدم. ببینین اونجا نشسته. بیچاره. گفتم به دستش چسب زخم بزنم که یه وقت لباسش خونی نشه. دیگه کم کم باید بریم.
چرا باید بریم؟ بعد از این باید قهوه بخوریم. شنیدم قهوه اینجا خیلی خوشمزه است. سفارش بدین. پس شما قهوه‌تون رو سفارش بدین، من بیرون تو ماشین منتظرتون هستم. ای بابا، پس منم میام. چرا اینقدر عجله داره؟ ای بابا سین دیگه. در ضمن شوهرم همیشه میگه تو برای خودت یه پا کلینیک سیاری همه چی همراه داری. من این تصمیمو از روی اجبار گرفتم دخترم. اگه اون روز اون اتفاق برای سمی نمی افتاد، خب برای من حتی فکر کردن به این گناه بود. من به فکر این بودم که نکنه دوباره گیره یه غریبه بیفته و کار خیلی خوبی کردین که به فکر سمی بودین. گاهی تو تصمیمات اجباری هم خوشحالی نصیب آدم میشه. پس شما یه کاری بکنین، اون زن رو بیارین تو همین خونه. اینجوری نه شما بیرون خونه میمونین نه ما با ترس شب و صبح میکنیم. آبجی، تو عقل تو از دست دادی؟ اون زنی که حتی نمیتونیم قیافشم تحمل کنیم بیاد با ما زندگی کنه تو خونه مامان، تو اتاق مامان. اگه یه بار دیگه این حرفتون رو بزنین من هیچ وقت نمیبخشمتون. شما که خیلی خوب عزمتون رو جذب کردین، کاسه صبر کسی رو نباید لبریز کرد بابا. رفتار شما دوتا منو مجبور به این کار کرد. اگه از داداشتون مراقبت میکردین اون وقت من مجبور نبودم تو این سن و سال ازدواج کنم. شما حتی به بچه‌م نیاز نداشتین بابا.
این بچه مامانمون رو ازمون گرفت. نامزدی آبجی هم به هم خورد. دیگه باید چه حرفایی رو تحمل کنیم؟ چون مردم بهمون میگن باباتون هوس بازه. مردم مشکل ما رو نمیبینن، بلکه نمایش میبینن. بس دیگه بده. اینو همش تقصیر توه. تو مسئول این اتفاقی. فقط و فقط تو. اون داداشته. اگه از روز اول شما دوتا مسئولیت اون رو قبول میکردین، اون وقت منم مجبور نبودم خودم رو مسخره مردم بکنم. ما داداش نمیخواستیم. بدون این داداشم ما تو زندگیمون هیچ کمبودی نداشتیم. ولی شما پسر میخواستی و برای اون پسرتون مامان چقدر راحت همه چیو به دست آوردی، نه؟ ما هم چقدر راحت همه چیمونو از دست دادیم. بس کن عابده. هرچی میخواست بشه شده. حالا برو تو اتاقت. آبرو و عزتمون تو همین ساکت بودنمونه. دیگه آبرویم مونده؟ که تو داری ازش حرف میزنی؟ اگه اون زن پاشو تو این خونه بذاره، من زندگی رو براش جهنم میکنم. کسی نمیتونه جای مامانمو بگیره. خوب شنیدیم بابا؟ به من نگو بابا. بابا دیگه مرده. دعا کن که منم هر چه زودتر برم پیش مامانت. صبح بخیر به همگی. صبح بخیر. وقت نامناسبی اومدم. چیزی شده انگار همتون. نه چیزی نشده دخترم. تو عضو خانواده‌مونی، جلوی تو هم میتونیم حرف بزنیم. روحام؟ بله. من میخواستم یه حرف مهم بهت بگم. عجله که نداری؟ نه ندارم. دوست بابا در واقع همون عمو ابرارت زن دوم گرفته. فکر کنم که خانومش توی بیمارستان توی پایین شهر پرستاری میکنه. نه این ممکن نیست. اگه همچین چیزی میشد ابرار حتما بهم میگفت. راهم هم که هر روز مؤمنه رو میبینه. ببینم این موضوع رو تا حالا بهت نگفته؟ دلم خیلی براش تنگ شده. خیلی. من نمیفهمم چطور میشه انقدر دلتنگ کسی بود. من درکت میکنم. درد جدایی از مادر، این درد کم نمیشه. برعکس هر چقدر ازش میگذره دردش هم زیادتر میشه. تا میتونی گریه کن، دلت سبک میشه. تو نمیدونی وقتی مادر از دنیا میره یعنی برکت اون دعاها هم از بین میره که از سردی و گرمی و غم ما رو نجات میداد. راستش رو هم من میخواستم این حرفا از دهن خودت بشنوم. اما اگه تو میدونستی حتما بهم میگفتی، مگه نه؟ به هر حال
حال این مسئله شخصیشونه. من فقط در این حد میخواستم بدونم که آقا ابرار با اون پرستاری که تو بیمارستان پایین شهره ازدواج کرده یا نه؟ به نظرتون این مسئله پیش اومده قابل بحث نیست؟ همچین چیزی نیست. برات سوء تفاهم شده. اگه همچین اتفاقی میافتاد حتما ابرار بهم میگفت. در ضمن منم آرزومه که اون ازدواج کنه، چون همه مشکلاتش با ازدواج حل میشه. ولی نمیفهمم. خب به هر حال هر کاری کرده خوب کرده. بایدم ازدواج میکرد. نه، به نظر من کار خوبی نکرد. ببخشید. منم میرم تو اتاقم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من امروز با ابرار حرف میزنم. شما چطور شده عرفان؟ محض رضای خدا دیگه اون آدما رو ول کنین. زمان حرف زدن و کمک کردن به اونا دیگه گذشته. شما هر کاری بکنین روحام هم همون کارو میکنه. باید هوای مؤمنه از سرش بیفته. اون وقتی که از دنیای وهم و خیال میاد بیرون، این برای روحام خیلی بهتره. بهم اعتماد کنید که اینا به نفع ما نیست. من فقط خوشحالی پسرمو میخوام، نه این قشقرقای هر روزه. به من بگو ازدواج ابرار چه ربطی به خوشحالی روحام داره؟ حرف از کجا به کجا میبری؟ به خوشحالی روحام مربوط باشه یا نه؟ ولی من خیلی خوشحالم. حالا ببین، تو زندگی روحام هیچ جایی برای مؤمنه نمیمونه. من دیگه اینقدر پسرمو که میشناسم. مؤمنه فقط واقعیت رو بگو. شما میدونستی نه؟ اما حتما بهتون گفته که چرا با اون زن ازدواج دوم کرده. روحان بس کن. بابام ازدواج کرده، اون وقت من باید طعنه‌هاشو بشنوم؟ همون موقع که فهمیدم اول از همه به تو زنگ زدم. اینکه چرا بابا ازدواج کرده رو من نمیدونم و نمیخوامم بدونم. این که عمو با اون زن ازدواج کرده اصلا کار خوبی نکرده. من فقط اینو میدونم، درسته ما نباید تو زندگی شخصی دیگران دخالت کنیم و حرفی بزنیم، اما بازم این مسئله چیزی نیست که من و تو بهش ربطی نداشته باشیم. میدونم اون کاری که بابا کرده نه به ما نفعی میرسونه و نه به سمی. اگه بخواد به نفع کسی باشه اون فقط فهیم است. شاید برای همین اومده بود خونمون. نمیدونم اصلا بابا چه شده. حداقل مراعات سنشو میکرد. روحام لطفاً هر حرفی میخوای به هم بزنی واضح بگو. در ضمن من اونقدر با مشکلات فولاد آب دیده شدم که از هیچ ضربه ای نمیترسم. یه دقیقه، تو چی میخوای؟ که به این مامان جدیدت با روی باز خوش آمد بگم و به مامانم توضیح بدم؟ خب توضیح نده. به مامان توضیح نده. میخوای بمونی بمون. میخوای سرزنش کنی سرزنش کن. اگه میخوای بری خب برو. به خدا منم میخوام تو از اینجا بری و دیگه هیچ وقت بر نگردی. اون خاطرات خوبی که از هم داریم برام کافیه. من دیگه تحمل مشکلات بیشتر از اینو ندارم. عجب، این نهایت خودخواهی توه. نه، این خود واقعیت و قبول کردن درک واقعیته. کاری که بابای من کرده منم باهاش مخالفم، ولی بازم من بابامو خیلی دوست دارم و محبت به اون تو ذات منه. اگه کسی توهین کنه یا اینکه مسخرش کنه من نمیتونم تحمل کنم. تو چرا این حرفا رو نمیری به بابات بفهمونی؟ چون فهموندن به پدر و مادر اینقدر آسون نیست. واقعا اگه آسون می بود ما الان تو خونه شما و کنار هم بودیم. میدونی چیه؟ امروز باید به خاطر تو با مامانم بجنگم. اگه تو اینو درک میکردی الان بهم طعنه نمیزدی. خب این لطفو بهم نکن. لطف نکن.
جایی که لطف باشه همونجا هم احساس تموم میشه. لطفاً برای من دلسوزی نکن. من واقعا دلم برات میسوزه. چی کار میکنی؟ عقل تو از دست دادی؟ مامانت بهت ادبیات نداده؟ بی خاطر بابات نبود یه تو جهنی میزدم آدم شی. من همین جوریم. از شانس بدم هم همین جوری شدم. اگه مامانم بهم ادبیات میداد الان چطور به حساب ولگردی مثل تو میرسیدم؟ عابده ساکت شو وگرنه اون روی منو میبینی. من ساکت میشم بابا، ولی یه چیزی رو بهتون بگم. اونم اینه که اگه بخواین این خانومو ببرین تو اتاق مادرم، اون وقت منم این خونه رو به آتیش میکشم. شما خیلی خوب میدونین که من همچین کاری میکنم. چه فایده بده؟ اینجوری تو آبروی خودت و مامانو میبری. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.